ماییم که از پادشاهان باج گرفتیم، زان بس که از ایشان کمر و تاج گرفتیم. دیهیم و سریر از گوهر و عاج گرفتیم، اموال و ذخایرشان تاراج گرفتیم، و از پیکرشان دیوه و دیباج گرفتیم. ماییم که از دریا امواج گرفتیم، و اندیشه نکردیم ز طوفان و ز تیار. در چین و ختن ولوله از هیبت ما بود، در مصر و عدن غلغله از شوکت ما بود، در اندلس و روم و عیان قدرت ما بود، قرناطه و اشبیلیه در طاعت ما بود، صقلیه نهان در کنف رایت ما بود، فرمان همایون قضا آیت ما بود، جاری به زمین و فلک و ثابت و سیار. خاک عرب از مشرق اقصا گذراندیم، و از ناحیه عرب به افریقیه راندیم، دریای شمالی را بر شرق نشاندیم، و از بحر جنوبی به فلک گرد فشاندیم. هند از کف هندو، ختن از ترک ستاندیم، ماییم که از خاک بر افلاک رساندیم، نام هنر و رسم کرم را به سزاوار. امروز گرفتار غم و مهنت و رنجی، در دافره باخته اندر 6 و 5یم، با ناله و افسوس در این دیر سپنجیم، چون زلف عروسان همه در چین و شکنجیم، هم سوخت کاشانه و هم باخت گنجیم، ماییم که در سوگ و طرب قافیه سنجیم، جغدیم به ویرانه هزاریم به گلزار. ماهت به محاق اندر و شاهت به قری شد، و از باغ تو ریحان و سپرغم سپری شد، انده ز سفر آمد و شادی سفری شد، دیوانه به دیوانه تو گستاخ و جری شد، وان اهرمن شوم به خرگاه پری شد، پیراهن نسرین تن گلزار تری شد، آلوده به خون دل و چاک و ستم خار. مرغان بس